دوستان خوب من سلام. آقا ما موشکاف ها اینقدر به سر و ریش سیدعلی بافور کوبیدیم و اینقدر جسم ناقصشو زیر ضرب گرفتیم که نهایه طاقتش تاق شد و از زبون دایناسور دست آموزش تو جمعه بازار اسممونو به زبونو برد. موشکافی می کنند تا نقطه ضعف را، نقطه نفوذ را پیدا کنند. به مسئولین تذکر داده ایم به هیچ وجه اجازه داده نشود به بهانه نظارت اینها به حریم امنیتی و دفاعی کشور نفوذ کنند یا توسعه دفاعی کشور را متوقف کنند. ملاحظه کردید چطوری صنعت موشکافی رو به بحران نفوذ تو نظامش ربط داد؟ یکی نیست بهش بگه آخه ولی فقیه بدبخت، نفوذ تو نظام آشلاش تو که دیگه نیازی به موشکافی نداره که الان دیگه بسیجیات هم جزو عناصر نفوذ پذیر شدن، مگه نشدن؟ بسیج که به فرمان امام به وجود آمد یکی از برکات انقلاب است. بسیج باید الگو باشند، دنبال و مطیع رهبر باشند، در رابطه با برنامه‌های عبادی پیشگام باشند، در حال خودسازی باشند، نقاط ضعف خودشون رو پیوسته دقت کنند و بشناسند و جبران کنند. به عبادات مهمی که اسلام حساب خاصی روی اونها باز کرده اهمیت فراوان دهند، از قبیل شرکت در نمازهای جمعه و نماز جماعت. ببینید زهر برجام و برشام چه بلایی سر سیدعلی آورده که باید به بسیجیاش هم سفارش عظما رو بکنه و واسه شرکت تو جمعه بازار کارت دعوت بده. برو به ولی فقیه بگو تو که خربوزه مذاکره رو خوردی باید پای لرز نفوذم بشینی. با هر کشوری می شود مذاکره کرد و ایران هم آمادگی دارد. جز مذاکره با آمریکا به ویژه مسئولین باشد مراقب باشند نفوذی شکل نگیرد که در اون صورت فاجعه خواهد بود. بابا کجای کاری تو؟ فاجعه رخ داده خبر نداری تو؟ کدوم مسئولین مراقب باشن؟ مگه ندیدی ممجواد ظریف رفت با آمریکا اونم درباره سوریه مذاکره کرد؟ بابا خیلی ضایع کردی. تا دوریالی بسیجیات سر این فاجعه نیفتاده زود باش بحثو عوض کن. اجلاس سران کشورهای صادر کننده گاز رو داشتیم. در این اجلاس ملاقات ها بود، اما بگویم اعظم برکات این اجلاس دیدار با مقام معظم رهبری بود که سران کشورها با معظم له دیدار داشتند. در این دیدارها سران مجذوب رهبر بودند، فوق العاده تجلیل می کردند، به ویژه آقای پوتین رئیس جمهور روسیه. باید مجذوب باشند برای اینکه یک رهبری این چنین در دنیا ندیدند. در خیلی از کشورها رهبران برای اینکه حکومتشون بماند خونریزی میکنند، آدم میکشند. رهبر ایران رو میبینند، عجب چه رهبری! در چنین جهانی دلسوزانه به دنبال سعادت و خوشبختی مردم و دولت هاست.
بی خود نیست آقای پوتین سراسیمه از فرودگاه، تمام تشریفات استقبال رو کنار میگذارد و مستقیما از فرودگاه خدمت رهبر عالی قدر شرفیاب می شود. ندید بدید یه بز داشت هر روز براش کلاس میذاشت. آخه ولی فقیه مفلستر از اینم تو دنیا پیدا میشه. بدبخت یه کاسه آبگوش خورده یه هفته است داره استخوناشو میلیسه. پوتین و دمپایی و نعله‌ای که سهله، کفش اسکی هم بپوشید باز نمیتونید از این مصیبت بارون عبور کنید. راستی اگه ولی فقیه اینقدر طرفدار داره و دنبال سعادت مردمه، پس این همه ترس و وحشتش از قیام واسه چیه؟ این همه بگیر و ببند واسه چیه؟ لازم میدانم از برادر عزیزم سردار اشتری فرمانده محترم نیروی انتظامی تشکر کنم که خوب وظیفه خود را شناخت و به وظیفه که برخورد با جرم مشهود بود عمل کرد. با ماشین هایی که آلودگی صوتی ایجاد می کنند و به نوامیس مردم مزاحمت می کنند و در ماشین کشف حجاب می کنند برخورد بسیار خوبی کرد. بله، اینم معنی ولی فقیه که دنبال خوشبختی و سعادت مردمه. اما زیاد نمیخواد واسه هم دیگه پپسی باز کنید، تازه اولشه. طوفانا یکی بعد از دیگری دارن از راه میرسن. به ولی فقیهت بگو جای این شامورتی بازی ها فکر انتخاباتی باشه که تو راهه و حمامه‌ای که رو هواست. انتخابات مهمی در پیش داریم. مجلس خبرگان و مجلس شورای اسلامی. از همین حالا مردم بصیر ما باید در شناسایی کاندیداهای محتمل کوشا باشند. هر دو مجلس مهم است، اما خبرگان مهمتر. تا این رهبر آگاه دلسوز را داریم غم نداریم، اما تمام دغدغه ها اون زمان است که خدای ناکرده برای معظم له اتفاقی بیفتد. در اون صورت باید حواسمون جمع باشد، نگرانی پیش نیاید. از اونجا که موضوع بسیار مهم است باید احتمالات رو هم از نظر دور داشت. بابا این که پیشا پیش خودش بساط کفن و دفن ولی فقیه هم چید که خب همه حرف رو زد دیگه. بنده موشکاپ چی بگم؟ میگه اگه اکبر کوسه وارد مجلس خبرگان بشه و یه اتفاقی هم واسه عظما بیفته دیگه تمومه. او که بله در هر حال تمومه. چه اتفاقی بیفته و چه اتفاقی نیفته این دفعه دیگه کار تمومه. یعنی تمومش میکنیم، موشکافی میکنیم و بعدم تمومش میکنیم. بله.